با درود خدمت بینندگان و شنوندگان عزیز مردم تیوی، خوبین، خوشین، سلامتین. آقا چه داستانی بود این هفته؟ این هفته چیه؟ دیروز و امروز تتلو دادگاه دومش هم شد. و قبل تتلو میخوام یه یارو براتون صحبت کنم، سعید محمدی. من این اصلا نمیشناخم، یه سی تو مایه حسینیه. الان اینم برای خودش یه داستانی درست کرده که خداوند کره زمین رو به اسم من کرد. من این خواه اینجوری حرف بزنم، میگه دو روز دیگه این میکروفون اما حامله میشه، خداوند متعال به من چیز داده. خیلی شیرینم من. خداوند متعال زمین رو به اسم من کرده. من الان میخوام برم ایران، نمیدونم چی کار، من نمیدونم این شیشه میدونم. براشم کامنت گذاشتم، گفتم میری الان نشه حالیت نیست، یهو اونجا میرسی یه دونه میزنن تو گوشت نشگید میپره، میگی گو خوردم. من نفهمیدم، من مگه اون فولادبند مگه نبود؟ مگه کاویانی نبود؟ همه رو بردن اصلا نیستن، نابود شدن. حالا این بابام این خیلی بعد یه ده اسکل، من فهم میکردم فقط اونایی که پامنبر آخونده میشینن اسکلن، اومدن بیرون منتظر که این داره میاد ایران. من میدونستم نمیاد. حالا براتون بذار فیلمشو ببینیم. اسم داشمون بود سعید، آقا سعید. آقا سعیده چرا چیز معلوم روباه هم نیست؟ روباه هم باید بره، روباه هم آها باید بیاد اینجا. خب اوکی، خب بریم سراغ سعید محمدی. من یه چیزی خدمتتون بگم، یه تنبوهی هم بشه. بله ما اینجا در ساختمان ما که به قول این آقا نماینده صلح جهانیه، خارجی ها میگن سیته، میگن چی میگن؟ بنده تلفظشم بلد نیستم. آقا هر موقعی که من دو تا پلاستیک دستم گاهی وقتا پیش میاد یه چیزی گرفتم، خب هر موقع که دو تا پلاستیک دست منو میام یکی داره از او داخل میاد در ای وام کنه به منم میگه بفرما، هر موقع چیزی تو دست هم نیست کسی نیست. حالا ببینید قصه چیه. مطلب رو داشتی؟ دستش که چیزیه یکی میاد، دستش که چیزی نیست هیچکی نیست. بعد خداوند متعال ورشه به این کره زمین و سند الان میگه، میگه سندشو دارم کسی خواست نشون میدم. مثل یه مدت مد شده بود یارو دوست پسرها برای دوست دختراشون کره میخریدن، ستاره میخریدن، بعد سندم میدادن، یارو اسکل پول میداد، چند میلیارد پول میداد، بعد میداد به دختره، منم گفت وای فرشاد مرسی. خب الان فرشاد اصلا برات خرید، ستاره مال تو شد. یه دختره بود تو هند، شیما نمیم شیوا چی، الان میخوای بری چی کار میخوای بکنی؟ میخوای بری اونجا سبزی بکاری؟ باشه اونم با چجوری میخوای بری؟ با تاکسی عباس آقا میخوای بری؟ ها بریم الان. بنده فقیر آماده هستم که تمام کارشناسان معنوی اقتصادی سیاسی جهان بیان منو ببرن چک کنن، ببرن تو بیمارستان، ببرن به قولشون ارگانیک غیر ارگانیک. بنده اولین فقیر 7000 سال گذشته زمین هستم که به علت فقر امانت دار و با سند 62 یه تختش کمه. یعنی شما ببین حرف زدن رو، یه فقیر تیپ زده تو فرودگاه نشون داد شق و رق، اولین فقیر 7000 سال. همینطور که اعلام کردم همه زمین ها به اسم بنده است، ولی بنده میگم نه، ها امانت دادن. من خودم یه کارت میگیرم هویتم نشون بدم جا به پلیس و اینا، ولی گفتم حالا اگر جهان خواستن اون سند من ارائه میدم که حتی بدونن آقا حالا توی لوکیشن زمین بله اینا الان مال بنده، بندم به علت فقرم اینا رو به من هدیه کردن. یکی پولدار سند جعل میکنن به اسمش میکنن، این فقیر خداوند متعال میاد زمین به اسم، اصلا دیوونه خونه شده دنیا. حالا طرفداراشو ببین، یه مش اسکل این اصلا معلومه تو عمرش کار نکرد، یعنی اینستاگرام وا کرده دیده این بابا تو فرودگاه ترکیه است، تنبونو کشیده بالا اومده وایسته تو خیابون. سعید محمدی اینا خیلیشون بیکارن دیگه، بعد میان اونجا میبینن دوتا خانوم مانوم هم هست، میگن به هوای خانومه پا میشن میرن یه محفلی درست میکنن، همه شون اینجوری هن. دیدم که دارم میگم محمد
محمدی دورکی، یا هو ولی یا رب و یا رب یا هو یا رب یا ربی. دوستشون روشون نمیشد، دیدی سریع گفت بابا برو با این هست. بعد شبش حالا ویدیوشو پیدا نکردم، پیدا کنم دوباره براتون میذارم. یه یارو بود آخرین نفر، گفت آقا ما تا الان وایسادیم، فرودگاه تعطیل شده، تمام پروازها رو کنسل کردن. پروازی هم که از ترکیه اومده توی از استانبول اومده تو تبریز نشوندنش. حالا یا همه اینا فیلم بوده، نه اصلا همین تا دم گیت، چون بعدم میگه من این همه چیز میذارم، گیتو بلد نبود، داشت میرفت سمت دستشویی، یارو بهش گفت داداش اینجا دستشویی گیت اونوره. حالا یا همش الکیه یا تو تبریز هواپیماشو نشوندن، الان چوب دارن تو آستینش میکنن. یا هوال وال وال نمیدونم چی چی کاسبی شده. تو صفحش هم که میری با اون طاهریه، نام کیک محمد طاهری بود، کیه طاهری بود، زندان بود، اونم که صداش در اومد خانم بازی میکه، با اون و رفیق اون با همن، یعنی داستان همش پوله. بله، حالا یه چیز خنددار بذار اول تتلو رو براتون بذارم، شروع کنیم بریم سراغ امیر تتلو. اینا امیر تتلو ریشش هم زده یه خور، حالا اینجا قیافش بهتره. این قاضیه یعنی قیافه رو شما ببین، بوی وایت تکس ازش میباره بی پدر، اصلا زشتن اینو من نمیم چرا انقدر تتلو، ولی تمیزتر. حالا یه دونه عکس ازش هست، داره مثل این که سرش رو نشون میده، من پیداش کنم. اینم نه خلاصه تتلو چی میگه اینجا، ویدیوشو میخوام چیزشو براتون بذارم. اتهاماتش: تشویق نسل جوان به فساد، فعالیت تبلیغی علیه نظام، دایر کردن سایت شرطبندی. این دروغه، سایت شرطبندی این چیز نکرد، دایر نکرد، برای قمار و تشویق دیگران به آن، انتشار محتویات مستهجن در قالب تولید کلیپ و آهنگ، تحریک و دعوت از مخاطبانش به ارتکاب جرایم منافی عفت. یه چیزایی می آدم نمیتونه بخونه، زبون آدم میگه منافی عفت، بابا مثل آدم بگین دیگه. مصرف مواد مخدر، اجتماع و تبانی علیه امنیت با توصیه به هواداران. این بنده خدا گفتم که این تبلیغا رو یه خانوم بازیگری که توی ترکیه زندگی میکنه، اقامت اونجا رو گرفته، اون به من گفت این آهنگو بخون، من پشیمونم. گفتن چرا کشیدی؟ گفت کلن همه چیو گردن گرفت، بازم دمش گرم، گردن گرفت ولی ابراز پشیمونی کرد. امیدواریم که حالا این چیزایی که خوندم تن آدم میلرزه، این جرما هر کدومش سنگینه، امیدواریم که کاریش نداشته باشن. بریم سراغ این چیزی که میخواستم براتون بذارم. وای اومدیم در محل و مصاحبه میکنیم با عوامل این کار. از هم پیمانکار ما اینجا کوتاه اومدن. مسئولیت این اتفاق الان بر عهده ناظر ادارت و پیمانکار. مسئولیتشو من نمیتونم بگم بر عهده اتفاقیه که افتاده. ولی این اول براتون تعریف کنم، اینم درستش کنم. وسط اتوبان تیر چراغ و بعد اومدن درست کردن این دو، یعنی یکی از خارج بره ایران حیثیتمون میره. یارو داره مثلا با 120 میره، یه دو تیر چراغ بر وسط را درجا مردن. جدی میگم و حالا ما میخندیم، ولی بذار از اول بذارم براتون، گوش کنین. اومدیم در محل و مصاحبه میکنیم با عوامل این کار. از هم پیمانکار ما اینجا کوتاه اومدن. مسئولیت این اتفاق الان بر عهده ناظر ادارت و پیمانکار. مسئولیتشو من نمیتونم بگم بر عهده اتفاقیه که افتاده. ولی اتفاق از سوی کی افتاده؟ ببین کنه درسته؟ خب این چه ایمنی ایجاد شده؟ دیوان خانه است دیگه. دیگه وقتی مملکت رو 4 تا آخوند بوگندو اداره کنن، تش همین میشه. الان یه اوز حسن ستار اومد. ستار برای چند وقت پیش توی لندن، ماشالله خیلی صداش رو فرم، خیلی کوک میخونه. اینم راه افتاده یه کنسرت که مال اینا کنسرت نیست، ستار رو اینا یه رستورانی دیسکویی کوچولویی چیزی
دور همی میشناسن میگن حسن آقا یه دهن بیا. تهش همینه، چون ستار چند کنسرتش تو استانبول رو دیدین دیگه. میگه حالا چی میشه؟ اصلا ناراحته ستار، حالا همیشه ناراحت بود ولی دیگه زوری دارن میارن. این آهنگش جدید مثل این نمیدونم. سرودهای قدیم یادتونه بچه ها وای میسادیم تو مدرسه سرود میخونیم، اینه هم همونو داره میارن. تقصیر خودش هم نیست بابا، سن بالاه دیگه نباید بخونم. ولی خب بنده خدا تو کشور غریب اینا هم کار که نکردن. بابا میخونده جوونیش کنسرت این ور اون ور، فکر پیری میگن خواننده ایم دیگه، تا آخر میخونیم دیگه. یه جایی میرسه دیگه نمیتونن، بعد پول لازمن، زندگی سخته دیگه، مخصوصا این ور خدایی سخته دیگه. تش همین میشه دیگه. ببینم دیگه براتون چیزی گذاشتم، اینم که دیدیم، اینم دیدیم. نه همین بود، باحال بود خیلی، من خندیدم. این یارو سعید محمدی الان نشگی شیشهش هم پریده، دهنشو دارن سرویس میکنن اگه واقعا رفته باشه تا برنامه. بعد خدا میگه